زی تو دورم، برای تو دلم گم میزنند مادر. برای هر صدای تو دلم گم میزنند مادر. من آخر یاد کردم مادری جانم، ادایت را، نوایت را، همه مهر و وفایت را. وقتی که خرد بودم از مادرم چیزی را پرسان می شدم. می گفت تا کلان نشوی نمی فهمی. حالا که کمی هم باشد کلان شدم. فهمیدم که همان لحظه های نادانیم بهترین لحظه های زندگیم بوده است. زیبنده گلزار بشارن مادر است. پرورده دستان محبت مادر است. در بین تمام معتبرهای جهان ارزنده و اعتبار زن مادر است. دلم پر بود پنهان گریه کردم. زبانم بسته خندان گریه کردم. برای آنکه اشکم را نبینند همیشه زیر باران گریه کردم. از گلشن گلزار به گلستان چی نویسم؟ من خود غریبم، به غریبان چی نویسم؟ در ملک غریبی گشتم با دل پرخون. با این دل پرخون به عزیزانم چی نویسم؟